درود گرم و جوشانی ما را بپذیرید. همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. شاهنامه وطن است، وطنی بیمرگی. تعبیر استاد گلرخسار. گفتار 19 اندر رفتن فریدون به جنگ ضحاک. فریدون به خورشید بر برد سر، به کین پدر تنگ بستش کمر. برون شد به شادی به خرداد روز، به نیک اختر و فال گیتی فروز. سپاه انجمن شد به درگاه اوی، به ابر اندر آمد سری گاه اوی. و پیلان گردنکش و گاو و میش، سپه را همه توشه بردند و پیش. کیانوش و پرمایه بر دست شاه، چو کهتر برادر ورا نیک خواه. همی رفت منزل به منزل چو باد، سر پر ز کینه دل پر ز داد. رسیدند بر تازیان نوند، به جای که یزدان پرستان بودند. در آمد در آنجا نیکان فرود، فرستاد نزدیک ایشان درود. چو شب تیره تر گشت از آن جایگاه، خرامان بیامد یک نیک خواه. فرو خشته از مشک تا پای موی، به کردار حوری بهشتیش روی. سروش بدو آمده از بهشت، که تا باز گوید بدو خوب و زیشت. سوی مهتر آمد بسان پری، نهانش بیاموخت افسونگری. که تا بنده ها را بداند کلید، کشاده به افسون کند ناپدید. فریدون بدانست که آن ایزدیست، نه آهرمنی و نه کاری بدیست. شد از شادمانی روحش ارغوان، که تن را جوان دید و دولت جوان. خورش ها بیاراست خال گران، یک پاک خوان از دری مهتران. چو شد نوش خورده شتاب آمدش، گران شد سرش رای خواب آمدش. چون ایزدی رفتن کار اوی، بدیدند آن بخت بیدار اوی. برادر سبوک هر دو برخاستند، تبه کردنش را بیاراستند. یکی کوه بود از برش برز کوه، برادرش هر دو نهان از گروه. به پایین کوه شاه خفته بناز، شده یک زمان از شبی دیریاز. به کوه بر شدند آن دو بیدادگر، و ز ایشان نبود هیچ کس را خبر. چو ایشان از آن کوه کندند سنگ، بدان تا بکوبد سرش بیدرنگ. از آن کوه و غلطان فرو گاشتند، در آن خفته را کشته پنداشتند. به فرمان یزدان سری خفته مرد، خروشیدنی سنگ بیدار کرد. به افسون همان سنگ بر جای خویش، ببست و نغلطید یک ذره بیش. برادر بدانست که آن ایزدیست، نه از راهی بیکار و دستی بدیست. فریدون کمر بست و اندر کشید، نکرد آن سخن را بدیشان پدید. براند و بدش کاوه پیش سپاه، برافراز راند او از آن جایگاه. برافراشته کاویانی درفش، همایون همان خسروانی درفش. به اروند رود اندر آورد روی، چنان و چون بود مردی دهیم جوی. اگر پهلوانی ندانی زبان، به تازی تو اروند را دجله خوان. دیگر منزل آن شاه آزاد مرد، لبی دجله و شهری بغداد کرد. چو آمد به نزدیک اروند رود،
فرستاد ز رودبانان درود، که کشتی و زورق همان در شتاب، گذارید یکسر بر این روی آب. بدان تازیان گفت پیروز شاه، که کشتی برافکن هم اکنون برا. مرا با سپاهم بدان سو رسان، از اینها یکی را بدین سو نماند. نیاورد کشتی نگهبان رود، نیامد بگفتی فریدون فرود. چنان داد پاسخ که شاه جهان، چنین گفت با من سخن در نهان. مرا گفت کشتی مران تا نخست، جوان بیابی به مهرم درست. فریدون چو بشنید و شد خشمناک، از آن ژرف دریا نیامدش باک. به تندی میان کیانی ببست، بران بار شیر دل برنشست. سرش تیز شد کینه و جنگ را، باب اندر افکند گل رنگ را. ببستند یارانش یکسر کمر، همیدون به دریا نهادند سر. بران باد پایانی با آفرین، به آب اندرون غرقه کردند زین. سری سرکشان اندر آمد به خواب، ز تازیدنی باد پایان به آب. به آب اندرون تن برآورده یاو، چنان چون شبی تیره باز خیال. به خشکی رسیدند سر کینه جوی، به بیت المقدس نهادند روی. چو بر پهلوانی زبان راندند، همه گنگ دیژهوشتش خواندند. به تازی کنون خانه پاک خان، برآورده ایوان ضحاک دان. چو از دشت نزدیک شهر آمدند، از این شهر جوینده بحر آمدند. ز یک میل کرد آفریدون نگاه، یکی کاخ دید اندر آن شهر شاه. که ایوانش برتر ز کیوان نمود، تو گفتی ستاره بخواهد ربود. فروزنده چون مشتری بر سپهر، همه جای شادی و آرام و مهر. بدانست کان خانه اژدهاست، که جای بزرگی و جای بهاست. به یارانش گفت آنکه زین تیره خاک، برآرد چنین جا بلند از مغاک. بترسم همه آنکه به او جهان، یکی راز دارد مگر در نهان. همان به که ما را بر این جای جنگ، شتابیدن آید به جای درنگ. بگفت و به گرز گران دست برد، اینان باره تیز تک را سپرد. تو گفتی یکی آتش شد درست، که پیشش نگهبان ایوان برست. گران گرز برداشته از پیش زین، تو گفتی همه در نوردد زمین. بس اندر آمد به کاخ بزرگ، جهان ناسپرده جوانی سترگ. کس از روزبانان به در بر نماند، فریدون جهان آفرین را بخواند.